سلام علیکم دوستای عزیز، خسته نباشید. بازم شما را به کانال شبکه خوش آمدید میگم. برادر شما در خدمت شماست. دوستای عزیز، در درس امروز خود میخوایم ما یاد بگیریم چگونه وای فای هک بکنیم. هک کردن وای فای که در کامپیوتر ما کانکت شده تا فعلا و از استفاده میکنیم. ما فعلا پسوردش نیست یا پسورد ما رو به ما ندادن یا خودشون اومدن پسورد زدن رفتن و پسوردش ما نداریم. اما در کامپیوتر ما یک بار کانکت شده، پس ما میخوایم از استفاده بکنیم چگونه پسورد پیدا بکنیم و دوباره در اینترنت کانکت شد. به خاطر از این دوستان میریم در قسمت سیم دی رو باز میکنیم و در قسمت سیم دی تایپ میکنیم نت وی لان فاصله شو فاصله پروفایلز. انتر میکنیم. انتر کردید دوستان، در این قسمت بر ما پروفایل ها یا وای فای هایی که تا فعلا توسط از او ما اینترنت گرفتیم و از او اینترنت استفاده کردیم در قسمت برای ما نشان میده. کلش اینجا هر چقدر که تا فعلا در کامپیوتر ما اینترنت وصل شده در وای فای و از او ما استفاده میکردیم در اینجا آمد. حالا میخوایم ببینیم که کدام وای فای بر ما فعال است و از کدامش میخوایم که اینترنت دوباره بگیریم اما پسوردش فعلا نیست پیش ما. نامش هست، ببینید اینجا نام هست. و طور مثال ما اینی رو انتخاب میکنیم، نامش هست اندروید و APDADC و از این میخوایم که کانکت شد. چپ کلیک میکنم، در سر زیر انتخاب میکنم یا کاپیش میکنم، کنترل سی نام کار دارم. پس دوباره کد خط تایپ میکنیم، نشته میکنیم که نت وی لان فاصله شو فاصله پروفایلز فاصله که دادیم دوستان، نامی که کپی کردیم نام رو باید اینجا پیست کنیم. نام پیست میکنیم، نام پیست کنیم، باز فاصله میتیم. بعد از فاصله نشته میکنیم کی فاصله کلیر. بعد از اینکه کلیر نشته کردیم مستقیم انتر میزنیم. انتر که زدیم دوستان، ببینید این قسمت برای ما شما تمام مشخصات از وای فای ما میاد. نیمش آمده در قسمت کدام نیم است، نتورک تایپش از چی رقم نتورک تایپ داره و در قسمت تمام مشخصات. ما دیگه چیزی کار نداریم. در قسمت ما شما چی ضرورت داریم به عنوان پسورد؟ کی فرانت اند ضرورت داریم. این قسمت هم پسورد است که در کامپیوتر ما کانکت شده بود و حالا فعلا ما نداریم. YGPA 2021. پس ما اگر بخوایم شما در این نتورک کانکت شیم، دوباره میریم در قسمت دیگر این پسورد کپی میکنیم و میریم وای فای کامپیوتر خود چالان میکنیم. در قسمت وای فای میریم و در اینجا همون وای فای بر ما پیدا میشه. آن میکنیم. اینجا وای فای خود آن بکنیم. دوستای بزن. ببینید وای فای بر ما باشه. خب ببین وای فای هایی که در اینجا وجود داره تمامش بر ما آمد. خب دوستا ببینید در قسمت وای فای میریم. اینجا که رفتیم کلیک میکنیم میریم در قسمت وای فای هایی که در کامپیوتر ما وجود داره و فعلا فعال است کلش میاد. هم وای فای که ما پسوردش داشتیم نامش رو پیست کرده بودیم، قسمت هم نامش هست، همون رو انتخاب میکنیم و کانکت میشیم. پسورد میخواد از ما، پسورد اینجا تایپ میکنیم. ما چون پسورد قبلا تایپ کردیم اتومات کانکت دوباره کانکت میشه. در غیر صورت از شما پسورد میخواید این پسورد اینجا تایپ میکنین و کانکت میشه. این بود طریقه هک کردن وای فای. امیدوارم درس دوست شما اومده باشه دوستا و تا درس بعدی خدا نگهدار. الله حافظ. موفق باشید.